البته مدارک شما رو قبلا بررسی کردیم. الانم که شرکت رو از نزدیک دیدم، از نظر فضا و امکانات هیچ مشکلی نداره و قبل از اینکه صلاحیت شما رو برای دریافت ایزو 7002 تایید کنیم، باید یه چند تا سوال بپرسم. اشکالی نداره؟ نه، خواهش میکنم، بفرمایید. آقای جابری، شما بعد از مدرک دکترا هم قصد ادامه تحصیل دارین؟ بله که دارم، بله. من از اونجایی که علاقه وافری به علم و تحقیق و مطالعه دارم، بعد از دکترا هم ادامه میدم تحصیلات خود را. بسیار عالی، بسیار عالی. ایشون هم که لیسانس زبان هستن. بله، بله. Yes، آقای عنایتی. How are you؟ بله. Good and talk. بله. What is this, Mr. Saad؟ This is my مدرک لیسانس. بله. خب. اما ایشون دیپلم دارن؟ بله. علی آقا، خیلی مخلصیم. خب. و اما این دوتا آقا، فرمودین که دیپلم ندارن؟ نه، متاسفانه. خب، اینجا یه مقدار کارمون مشکل شد. میدونید، نمیشه کاری کرد. سطح سواد منچولباف کلن یه مقدار پایینه. دوتا راه حل داریم. یا اینکه شما این دوتا آقا رو اخراج کنید، دوتا متخصص با مدرک بالا بیارین، یا اینکه سعی کنن دیپلمشون رو هرچه سریعتر بگیرن. آخه آقای عنایتی، اگر من نگیرم این مدرکا که بیچاره میشم اینجا، نمیشه حالا یا چیز. آخه لازم است اینجا. شرمندم، هیچ راهی نداره. یعنی اگر میتونستم کمکتون میکردم. تنها راهش همینه که این آقایون یا دیپلمشون رو بگیرن یا شما دوتا متخصص با مدرک بالا بیارین. با اجازتون من مرخص میشم. قربان شما، مرخص. خدا حافظ. خاک بر سر شما دوتا ابله بیشعور بکنن که من هرچی میکشم از دست شما دوتا ابله بیسواده، از بیسوادی شمایا. من چقدر با تاوان بیسوادی و حماقت شما دوتا رو بدم؟ آخه اگر من یک جارو خاکنداز اونجا گذاشته بودم بیشتر به کار من میامد تا تو تنسی تاکسید و او چابلی کودن. تا فردا اگر یک فکری برای این مدرکتون کردی که کردی، اگر نه فردا شما رو با یک شتلی از همین پنجره میندازم بیرون. بله. حالا پاشون از جلو چشم هم بره گم شده و بر بره دوباره مدرکتون. حالا اگه رو گم شو میگم. تو مدرک داری دوست انتاخ گم شو بچه ایش که جلو چشم هم نباشم. نمیخواد تمیز کنی، برو. او کوروش جانی، حساب کتاب ما چی میشه بابا؟ خب دادین جان ببینیم دادیو زهره بار دکتر. آها دکتر. دکتر ببین، شما به من یه 2 میلیون پیش دادی، 4 میلیون تومان مونده از کل مبلغ 6 میلیون تومان. شما اگه اینو بدی کل مبلغو دادی دیگه. بعدم اینکه اینو جی جی براتون جور کرده، این مدرک بسیار گرون بود، ارزون باهاتون حساب کردم. چه خبره بابا؟ برای یک دکترای ناقابل 6 میلیون پوک؟ چه خبره؟ دادی جان دادی و کوف دکتر. دکتر جان، شما قبل از اینکه مدرکو بگیری اینو نگفتی، الان داری میزنی زیرش. خب من به هر حال 2 میلیون بیشتر نمیدم. خب شما که انقدر میخواستی پول بدی لیسانس میخریدی، میخواستی دکترا نخری، اون ارزونتر بود، 4 میلیون بود. خب دکترا لازم داشتم، لیسانس که لازم نداشتم. دادی جان، اگر شما پولو به من ندی، من الان صداتا تو ضبط کردم، میرم به همه میگم مدرکت قلابیه. شما این کارو بکو تا منم برم به آقای پیردوس بگم که این مدرک از کوروش خریدم، اینقدر پول از من گرفته. حالا بگو. خب از اول بگو چه جوری میخوای با آدم معامله کنی، آدم تکلیفشو بدونه دیگه. نمیخواد، همون 2 میلیون رو بده، من میرم جی جی راضی میکنم. دلیت کردی؟ بله. بیا 1 میلیون داشته باش تا بقیهش من ببینم بعد برات چه کار میکنم. دکتر پس شما دکتر سلام. چه کار کردی؟ من با این آقای عنایتی تماس گرفتم. خب بعد باشون صحبت کردم، معذرت خواهی کردم ازشون. معذرت خواهی چرا؟ آخه ایشون که اومدن تو اداره، ما یه ذره ایشونو دست انداختیم، بیشتر بامشاد یعنی. بعد من از دلشون در آوردم. بله بله.
خب چیکار کردی حالا؟ مدرک اینا چی شد؟ بله عرض کنم که من با ایشون صحبت کردم، قرار شد که من در حین کار به تحصیلم هم ادامه بدم، دیپلممو بگیرم و دیگه همینجا مشغول. قبول کرد؟ بله بله، اتفاقا تشویقم هم کردن، منم معلم خصوصی گرفتم از همین امشب که بیاد منزل با من کار کنه تا آخر این ماه من دیپلممو بگیرم. آه خب این شد یک چیزی. او بامشاد چی کار کرد؟ بامشاد من به من ربطی، من اطلاع ندارم، اون به من ربطی نداره کارش. بفرمایید دهنتون رو شیرین کنید. این مسخره بازیه چیه؟ این چه قیافه یا در خودت درست کردی؟ کدوم گوری بودی تا حالا؟ عذر میکنم، امروز جشن فارغ التحصیلی بود و اینکه یه مقدار تأخیر داشتم به این دلیل بود. اینم دانشنامه‌مه. میدونید راستش من مدت‌ها بود به صورت مکاتبه‌ای داشتم برای لیسانس و فوق لیسانس اینا تلاش میکردم و بالاخره تونستم مدرکم رو بگیرم. لیسانس گرفتی حالا؟ بله. تو دیپلم هم نداشتی، چجوری لیسانس گرفتی؟ تو حرف نزن بی سواد. وقتی دو نفر تحصیل کرده دارن با هم صحبت میکنن، یک آدم بی سواد نمیپره وسط حرفشون. ای که با خودکار نوشته شده، ای که خط خودت هسته بشکا، ای لیسانس بر من ورداشتی آوردی؟ نه ببینید اینو چیزه، این دستگاه پرینترشون خراب بود، تایپ و اینا، بعد با دست نوشتن گفتن حالا این باشه تا بعدن قابش کنیم به صورت چیز. اصلا ببینم تو چجوری یک روزه تونستی لیسانس بگیری؟ همون جوری که شما یه روزه دکترا گرفتی. ببند اون دهنتا بی تربیت، حالا خودتا با من مقایسه میکنی؟ تو خیال کردی که دکترای من قلابی هستم؟ من کوشش کردم، سعی کردم، درس خوندم، تپا، مگه اینو تو هستم؟ خود چه با من مقایسه میکنه؟ میری این همین اردل بر خودت معلم سرخونه میگیری، میشینی درس میخونه، این اون دیپلم میگیری، بردار اون از سرت. این برداشت ها گذاشته رو کلا جایگار که ما اینجا نمیفهمیم. ببند نیشتا پاشون، برید دنبال درس و تکلیف و مشق و اینا. برو دیگه میگم. ببینی عیال، من دیگه واقعا حاضر نیستم به خاطر کار به این خفت و خاری بیافتم. آقای بامشاد خان ننویس، دادی فردا اخراجت میکنه. اصلا اخراجم کنی؟ اصلا آقا جون من نمینویسم، سر کارم نمیرم من. چون بامشاد ببین پسر خوب قشنگ اینه، پسره خوب دیکتاتو بنویس، بعد من برای جایزه بهت یک تیکه کباب چرب که اینطوری چک و چک روغن به چکه بهت میدم. دنبه ایم. آره بنویس. آفرین. ببین من دیکته نمینویسم، کباب چربم نمیخوام. پس چی کار میخوای بکنی اگه دیکته ننویسی؟ میرم دنبال یه کار دیگه ای. اصلا یعنی دیگه منچور باف نمیرم. آه میری دنبال یه کار دیگه. میرم دنبال یه کار دیگه. خسته نباشی. با امشاد خان سر هر کاری بخوای بری ازت مدرک میخوان که تو اونو نداری. بعدش در زم شما مرد خونه ای، به عنوان یک مرد باید هزینه زن و زندگی رو بپردازی و احتیاج به کار داری. پس بنویس. باشه من تمام اینا رو قبول میکنم. یعنی خرجی خونه، من مرد زندگی هستم ولی دیکته نمی نویسم، خسته شدم دیگه، من همه کار رو انجام میدم. دیکته نمی نویسی؟ نه. نه نویس، از کبابم خبری نیست. سلام. سلام علیکم، کار پیدا کردین جناب بامشاد خان؟ کار تقریبا آره. آها کار پیدا نکردی. آخه ببین عیال، اینا بهانه در میارن، به تخصص کاری ندارن، همش میگن مدرک چیه، همش بهانه سنگ گنده میندازن. ببین بام شاد، من به این حرفا کار ندارم. ما توی این هفته باید کرای خونه رو بدیم، یا اینکه همین الان پا میشی میری بیرون کار پیدا میکنی و با پول برمیگردی خونه، یا راه بعدیت اینه که پاشی بری پیش ددی دوباره بری تو منجور باف کار کنی، یا همین این دوتا راه. خیلی خوب، پس من برم. کجا میری؟ منجور باف پیش ددی؟ نه میرم تو کوچه. آهان با پول برگرد. باش.
دلم گرفت از این زمون از آسمون بی وفایی بی وفایی. آقا بامشان شما کار زندگی نداری؟ از صبح تا حالا نشستی اینجا لب باغچه؟ ای بابا آقا رضا، ما هرچی میکشیم از غرور و مردونگی مونه، همه چیونو باختیم آقا رضا. آقای بامشد بی خود افه نیا واسه من. کسی که اهل کار کردن باشه غرور و مردونگی اصلا بهش اجازه نمیده که یه صبح تا شب بشینه اینجا بیکار. خب چی کار کنه؟ خب بعد حسابی بگرد یه کار درستایی برای خودت پیدا کن دیگه. همه جاره رفتم، همشون مدرک بالا میخوان. آقای بامشد اینا همش بهونه است. کسی که اهل کار کردن باشه بدون مدرک هم میگرده کار خودشو پیدا میکنه. ببین آقا رضا، من اهل کارم. الان اینجوری نگام نکن، من یک مرد کاریم. شما مرد کاری؟ بله. اهل کاری؟ بله. راست میگی دیگه. راست میگه. خیلی این جارو رو بگیر. ها؟ این جارو رو بگیر. هرچی؟ شما اینو بگیر، این کلا رو بگیر، این عینک هم بگیر. ها؟ مگه کار نمیخواستی؟ چرا؟ کارم که آر نیست. این کار من دیپلم و مدرک هم نمیخواد، فقط یه از خورده از خود گذشتگی میخواد. بفرم. ها؟ بپوش، بپوش. باور کلا این دل من. ماهیانه لطفا. سلام ماهیانه، اگه میشه ماهیانه ماه بعدم بدید. بی وفایی دل من از گسیدارون می‌بینم که در بین شما چهره‌های آشنایی نیز هست. آفرین کوروش جان، آفرین. من واقعا نمی‌دونستم تو علاقه به موسیقی و آواز داری. استاد ما عاشق هنر هستیم، اگه شما کلاس کوبلندوزی و گل چینی و گلدوزی می‌ذاشتین ما باز هم می‌اومدیم. خب خیلی خوش آمدید، می‌ریم سراغ درس. از ابی شروع می‌کنیم. ابی جان بگو دو دو. حالا به حالت سپرانه این نو دو دو. نه برش ایسی تو بگو ره، بگو ره. ساید تو بگو می می می. و تو کوروش بگو فا فا ها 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 ها. نه نه غلط داری میکنی، اونجوری که من خوندم یه دست و صاف به هنجرت چیز نشی. فا ها. نه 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 نه. خیلی خوب، یه بار با هم بگید دو. بگو دو را. می فا. نه آره من یه بار براتون میخونم، توجه کنید. بی وفایی بی وفایی دل من. ببینید به این بخش دل من توجه کنید. نه این نه، به هنجره وقتی میگم دل من، ببینید این اصوات در این هنجره میپیچه و به یه حالت
اینجوری ببین چقدر قشنگ اوج و فرودش رو ببین دلی چقدر زیبا یه کف به افتخار رو ببین شما برای ما بگو که دلتا چی میباشه دلتا؟ آه. جغرافیه؟ خب نه چیه پس؟ جغرافیه دیگه دلتا از افزایش آبرون آبرفت خب از انباشته شدن از انباشته شدن دلتا در دهن آبروف نه از انباشته او چیه گذاشتی اونجا؟ نه نه او چیه اونجا؟ این سر و صدای نام میکنه آواز میخواه آواز ما پر اونا من ببینم نه یه نامه ای اومده قبض برقمون صبح اومد قبض برق بده من ببینم اونا از افزایش من جواب اونو بگم تقلب میکنی بزنه مال لگت تو دهنه من تقلب نمیکنم از افزایش آبرفت ها در رودخانه دهانه رودخانه دلتا تشکیل میگفتم دادی گفتی؟ بله از افزایش دهانه بس یک دفعه گفتی فهمیدم چی گفتم این تپه خودش که سر کار نمیه هیچی زندگی بقیه را به هم ریخته بله. کلاس بر من گذاشته بذار من یه زنگ بزنم پیردوس حال اینه من بگیرم آره به پیردوس بگین حال اینو جا از انباشته شدن آبروف در رودخانه ها دلتا به وجود می آید دهانه رودخانه دهانه دلتا رودخانه از انباشته شدن دهانه هلو. دلتا تو آبروفتشون آه دلتا چی گفتی تو؟ نه میچی کیا؟ بفتر دهانه پیردوس دم پیردوس سلام بله آقا بامشاد بله به به سلام آقای دیپلم ردی خوبی؟ مؤدب باشید آقای پیردوس شما دارید با یک استاد آواز حرف میزنید از کی تالا دیپلم ردی ها شدن استاد؟ بابا صبر کن ببین دارم بهت میگم تو مزاحم همسایه ها هستی یک بار دیگه نبینم توی خونت کلاس آواز را بندازی به عنوان صابخونه دارم بهت تذکر میدم یه دفعه دیگه رعایت نکنی اساست کجاست؟ تو کوچه من به عنوان صابخونه به تو یه الف مستأجر دارم اخطار میدم آره قربونش آقای پیردوس مثل این که پسر خودتونم یکی از شاگردای منه میدونستی ببین برای من هیچ فرقی نمیکنه کلاس آواز بی کلاس آواز روشنه یعنی میخوای جلوی یعنی صد راه یک هنر من که من میخونم بشی؟ چه ربطی داره بام شاد؟ ربطش اینه که وقتی که شما جلوی هنر من وایسی نمیذاری من بخونم یعنی هنر دوست نداری از اون حرفا داری میزنی ها ببین تو اگه دیپلم داشتی ها پس سوادم داشتی آره قربونش آدم سواد داره فرهنگ آپارتمان نشینی رو رعایت میکنه دارم بهت میگم کلاس آواز بی کلاس آواز یادت باش آقا بامشا آقای پیروز اگر فکر کردی که با این کارا میتونی جلوی هنرمندی من و آواز خوندن من و این چیزا بشی ببخشید کور خوندی حالا میبینیم حالا میبینیم یعنی جلوی هنر انگار وایسادی حالا میبینیم همدیگر قربونش آره سلام شاد با چیکار میکنی تو اینجا تو مگه الان نباید سر مشق و درست باشی دکتر ددی جان این مدرک دکترای من دکترا گرفتی؟ بله از دانشگاه سنفورز لاوی نیوز ببینید این مهرش اینم امضای رئیس اونجاست اینم عکس منه همه چیز کامله یعنی دکترای واقعی هست ها؟ بله کاملا واقعیه زنگ بزنم حالا اینجا بپرسم دانشگاه ها بپرسی دو دوتا همه سالایی چیز نکنی دیگه دکتر هست دیگه داری جان دیگه خب حالا گرفتی که گرفتی از کجا معلوم که ما میتونیم ایزو 7002 بگیریم خب
من یه نقشه بسیار توپی دارم که اگه این نقشه رو اجرا کنیم حتما گواهینامه 7002 رو به ما میدن. چه نقشه ای؟ خب ببینید، من و شما که دکترا داریم، این ساعدم که لیسانسه، ابی هم که دیپلم داره. خب میمونی این یارو عدد که بی سوادی علافه. خب خب با یه حرکت میتونیم کاری کنیم که یعنی اردل بیا جای ابی، ابی بره جای اردل. یعنی اردل بشه آبدارچی؟ آره، اردل بشه آبدارچی، ابی هم بیاد کنار دست من بشینه. مطمئن باشید ایزو 7002 رو به ما میده. خوبه، حرف نداره، نقشه خیلی عالی هست، باریکل. خوبه؟ عالی هست، حرف نداره. خوبه، بالاخره او مخ آکبندت باز کردی و رضایت دادی که استفاده کنیم. آفرین. خوبه. میگم حالا که ما دکتر داریم خیلی دیگه. بیا. دکتر جان، موافقی امروز بریم سونا؟ آره دکتر جان، موافقم، بریم. حتی میتونیم کتاب ها و تحقیقات خودمون رو داخل سونا ببریم و اونجا کاملش کنیم که عقب نیفتیم. اختیار داری دکتر جان، شما که خودت دایره المعارف سیار هستی، کتاب لازم نکرده. خواهش میکنم. بله. این بار آخرت باشی برای من چای پاره انگریزی، مگرنه حالتو میگیرم و من آدم خشنی هم و اصلا حوصله ندارم. دکتر جان به اعصابت مسلط باش. بله واقعا. دست در نکنه اردل. میگم دکتر، ما که اینجا گواهینامه 7002 را گرفتیم، چرا پس مدرکش را بر ما نمیفرستن اینا؟ نگران نباشید، این یک سری مراحل اداری داره، داره اونا رو طی میکنه و آماده میشه، عجله نکنید. اوکی اوکی. میگم آقای دکتر، مگه ممکنه حالا دیگه گواهینامه ایزو رو که دادن میدن یعنی، میگم اگه میشه من برگردم سر همون سمت خودم کار کنم. خب چیه اونجا نشسته؟ این گواهینامه دست من نرسیده، اگر برسه باز هم شما در همین سمت خودت باقی میمونی. چای برمیداری میاری؟ من نکنی عزیز من، من دارم کارم انجام میدم، شما هی تمرکز منو به هم بزن پسر بی سر و پا. برو چای تو بریز، کارای خلباتی انجام بده. بیا بیکار نمون، این ساویچو بگیر و برو ماشین منو بشور. سلام علیکم. حال شما خوبه عنایتی؟ چی شده عنایتی؟ برای چی مدرک گواهینامه 7002 رو برای چی بر ما نمیفرستن اینا؟ مدرک شما در حال حاضر توقیفه آقای جابری. باید خدمتتون عرض کنم که مدرک دکترای آقای بامشاد پهنفر جعلی بوده و همونطور که میدونید مدارک جعلی جرم محسوب میشه و در حال حاضر مدارک ایشون رو دارن بررسی میکنن، متعاقبا اعلام میشه که چه تصمیمی باید بگیرن. ما که اینجا فعالیت میتونیم بکنیم که برای منچول نه خیر، نمیشه فعالیت کنید. منچول باف تا اطلاع ثانوی پلمپ میشه تا اینکه در مورد مدارک آقای بامشاد پهنفر تصمیمات لازم رو اتخاذ کنن. با اجازتون. آقا شما یک لحظه تشریف ببرید اون طرف بی زحمت. من؟ بله شما. دکتر جان شما یک لحظه بیا اینجا پیش من. کی؟ شما. نه؟ بله. یه سری کارا مونده. باشه بعدها انجام میدیم. شما الان تشریف بیارید اینجا دکتر جان. آها چشم. دیپلم جان شما هم بیا یک لحظه اینجا پیش. رو چشم. من چون خونه قابلمه رو گازی دکتر جان اگر امکان داره یک لحظه حلقه تا ببند. شما
برو اون طرف یک لحظه. این دقیقی میشی نره. شما برو. این دقیقی نره. ابی جان. من یک شعری میخونم. شما با ریتم شعر من تمام اون برنامه هایی که گفتم مو به مو روی این تپه اجرا میکنی. برو. باشو منو دارم. نگه. عصر جمعه کسل کننده یه بابا چیه این؟ واقعا حوصله‌ام سر رفته اردل، جمعه کسل کننده یه نه؟ من حسنی پکرم. آره میگم اصلا باید یه حرکتی بکنیم تا این کسالت بشکنه. تو نمیخواد یه حرکتی بکنی تا این کسالت بشکنه؟ شما لطف کن پاشوی دوش بگیر بو میدی، خفه شدم. اگر درست صحبت کن خیلی حرکتی و کلمه زشتی گفتی. این حرف رو نزن، من همون بودم، همون دیروزم همون. تو دیروز همون، تو دیروز همون بودی نه؟ بله. تو دیروز همون بودی با هم شد مجد خانم. نه من میخوام بدونم فقط چه ایشون رفتن دوش گرفتن، من بدونم. اردل زشت مهمونمونن. نه میخوام بدونم که این حالا کی بودن ایشون؟ میگم دیروز تو دوش گرفتی نه؟ زشته اردل خجالت بکشم. بام شاد خونه آبش گرمه، بهتر پاشی بری دوش بگیری. پاشو برو خفه شدم. آگم و مهمونش اینجوری برخورد نمی کنه، درسته باید. پا یک هفت من شرط قول میدم یک هفته است تو دوش نگرفت. نه خیلی گفتم که دیروز. پاشو برو الان دوش بگیر. دیروز من همون رفته. مجد خانم درست میگم. خب شاد آب گرمه، پاشو برو دوش بگیر. بابا قراره یک پاشو حرکت کنی کسالت بشکنی. پاشو یه دوش بگیر. خفه شدم. آخش آفه اردل میگم که یه جایی بریم، یه کاری انجام بدیم امروز. حوصله‌ام سر رفته. من موافقم. میگم یک برنامه‌ای بریزیم که توش هیجان داشته باشه. آره اردل بریم هیجان. الان من دوست دارم بریم. دیر کردیم دوباره. من عصر جمعه من هیجان از کجا بیارم؟ نشستیم زندگیمون رو داریم میکنیم. نه زندگی بدون هیجان فایده نداره. دیر داد دوباره. مگه حالا که دوباره شروع کرد؟ من نمیتونم الان، کاری از دستم بر نمی. الان میشینیم بامشاد هم دوش میگیم، میام میشینیم دوره هم جوک میگیم. ولش کنم. در قفل. در قفله؟
خب من کلید اینو الان کجا بیارم آخه بی بیرون؟ اگر من بهت میگم زیر گلدون سبزه است بغل آوردیم. الان سقف میاد رو سرمون. گلدون سبز. گلدون سبز کدومه؟ بگن گل این که چراغ آباژوره که سبزه. گلدون سبزه. گلدون سبز نداری، گلدون سفیده. این سبزه. این اگه فهمید فرق آباژور گلدونو. اگر شرط گذاشته تو یخچال زیر جای خیلی. یخچال نمیذارن کلیدو. الان خراب میشه رو سرمون. کجاست؟ میرم. اگر یه جوره من نرم. من تو رو خیلی دوست دارم. اگر زیر فرش بقید تلویزیون رو نگاه کن. من نجات بده. پای میگرم میشه حرفات گوش کنم. من فرش کنم. کجا گذاشته کلیدو؟ کجا گفت؟ من میرم آقا جان. من جورم از سر را نایی بود. باور کن این واقعا جاست که به گرد میکنه. من تو رو بیشتر از همه دوست دارم. حتی بیشتر از ایالم. نه ایالم اینجا نیست که. کجاست این کلید؟ من نجات بدین. خب الان میمیریم بدبخت. کلید کو؟ بگر یه جن بگر. آخه در حموم و قفل بیداش کن. عدل اینجاست. بیداش شد. بیا ای بترک بترک بی بیرون. مردیم نامردی. باشه میگم داشتی من تو درم که در میرفتی. نامرد همینه. من منابط رو میشتستم. آخر آدم نامردی باری که رو میخوام برم. الان داشته چی میگفتی اون تو؟ اونو برش کنیم. وقتی اگه یک مو از سر من افتر میشد میکشتم. همو حق دود اون سخت میاد ساعت آنه. بابا جزیله رو میرم. در میرم. ایدی نامردی. شمال خوب. خوبه بریم شمال. میریم شمال. میلیم لب دریا. خیلی خوب. بذار بامشا زود با. سلام علیکم. سلام سلام. همه جنس ها متدم انبار جی جی اینا دیگه. خیلی خوب بریم زود باشین. حالا چکا کنی؟ الان کجا بریم خب بگی؟ ما داریم میریم شمال. شما هر جا میخواییم بریم. شمال داریم؟ این هرچی ریشتر بوده تو شمال استاد شده. میخواییم بریم شمال؟ مرکز زلزله شمال بوده؟ بله مردل خاطر میخواستم ما رو ببری شمال. چی کار کنیم؟ به من چه؟ من مگه گفتم شمال؟ خودتون گفتیم شمال. خیلی نامد. زود باش تو همه. خیلی بگیریم برش. یه دقیقه بیا. این چه نمیگه؟ چیه آردان چیه؟ میگم منیژه. بله. ما باید یه کاری بکنیم. من یه حرفی باید دارم. شلوغش نکنی یا؟ بگو. ما باید فرار کنیم. کجا بریم؟ چی؟ کجا بریم؟ خیلی خوب. ماشین من ضد زلزله است. حالت تعادلی داره. تو زلزله هیچی نمیشه. امترین جا ماشین منه. من میره به همه میگم مرسی. چی میره به همه میگی؟ نباید بقیه بفهمن. برای چی نفهمن؟ خب برای این که به اینا قاطی کردن. الان بفهمن همه میریزن که با ما بیان. همه که تو ماشین جا نمیشن که. من یعنی میگی من موشی و شعارش همه نشم. چی میگی؟ خیلی خب صبر کن. شلوغ نکن. میبینن زشته. ما میریم. الان وقت این حرفا نیست. هی انسانیت به خرج نده. الان ما باید هر کسی جونش رو ورداره بذاره رو کولش دره. اینا هم به این وسیله هم یه جوری از این بامشاد و اینا راحت سر به نیست میشه. راحت میشی اردل تو در این فرصت ما بمیریم بهتره تا پروانه های دل بقیه رو بکشی. ای خدا الان وقت پروانه و این حرفا نیست. باید جونمون رو نجات بدیم. نمیفهمه. میگم به همه میگم سب... خیلی خوب. خیلی یه کار دیگه میکنیم اصلا. شکاک تو الان برو میگم چیز کن. من تو رو میرسونم یه جای امن. بر میگردم اینا رو بر میدارم میام. قول میدی؟ قول میدم. قول دادی؟ صبر کن. آره قول دادم. الان تو میری سر اینا رو گرم میکنی باشون حرف زن باشون پرچه. من یواش میرم ماشین رو روشن میکنم. بوق زدم بپر تو ماشین. گازش رو بگیریم بریم. باش برو. الو آبا الو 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 الو
مریم میخوان. ببین اردلجان، ما این کارو از اول با هم شروع کردیم، با هم هم تمومش میکنیم. آره گفته باشم هر جای برید من یکی با تو هستم. آره گفته باشم به تواس جمع باشه. این نامردای رو زمینی برو سوار ماشین زلزله داری صدا شده. خیلی خوب. چی میگی تو؟ گوشی؟ جی جی میگه تا یک ساعت دیگه زلزله ای دوم میاد. یواش بابا در میرن تو. با روز جامعه نشسته بودیم خونمون داشتیم زندگیمونو میکردیم. من میگم از ددیمون چه خبر موشی؟ نه ددی به سعین تمونم ددی زیر جابر آباد گسل نرو گفت پس من میرم این سر به برجا بزنم. الهی ببینم. حالا تو این هاگیر واگیرم ددی باید سر به برجاش بزنه حتما. اردل اگر یک مو از سر ددی من کم بشه میکشم تا آخر عمرت. ددی شما زیر آوار بمونه به من مربوطه، مشکل منه؟ جای ما الان از همه امتره. نه موشی، من شنیدم که وقتی که دم آب باشیم زلزله بیا طوفان میشه، سیل میاد، همه میمیریم. میگم اینقدر شلوغ نکن، نشستیم صفا میکنیم. چی میگی؟ منم مطمئن. خب شاید منید راست میگه، طوفان بیاد بعد سیل بشه بعد پشمندی زلزله بیاد. طوفان زلزله سیل نمیاد، ول کن داریم ماهی میگیریم. اگه گذاشتن حالا میگم پشار زودتر میفرمانی که همانی زلزل است این رد و برق زد زلزل است ابی میگم حالا تا ددی نیست من میرم قزوین. قزوین واسه چی؟ میرم قزوین، اصلا قید منچول بافو میزنم میرم اونجا که قزوین زندگی میکنم، اونجا خوبه. آخه دیوونه، قزوین هم زلزله اومده. قزوین؟ سلام ددی. سلام آقای ددی. دو تا ابله چرا نیومدن؟ کدو گوری هستن؟ اینا زنگ زدن گفتن که ما پیش عیالمون میمونیم، تنهاشون نمیذاریم. این دو سه روزم که نمیایم برامون مرخصی رد کنید آقای ددی. مرده شور ریخته شونه برای این حالا بر من عیال دوست شده. بگی شماره اردل بگی. الو سلام اردل، گوشی آقای ددی صحبت میکنه. بدم. الو کدو گوری هستی کار بچک؟ خب چرا نمیای سر کارت؟ چرا چسبیدی به ستون؟ خب دیوانه تو که اینقدر جون دوست هستی، خب پاشو بیا من جول باف. اینجا ضد زلزله است، همتر هستی، هم کارت هم میکنی، هم جونت در امان است. پس بگم شو تپرم وردر بیار. آقای ددی واقعا منچول باب ضد زلزله است؟ نه گفت شو کجا ضد زلزله، من میگم که این ابله باشه بیاد اینجا. آقای ددی اجازه بدید من برم تو پارک جایی، یه جای امن. آقای ددی شوخی کردم بابا، اینجا ضد زلزله است. ضد زلزله است. هنوز دم نکشیده. دم نکشیده هنوز. باشو بیا. بیا دیگه. بله. چشم. خدا. بهش میگفتی که الان توی موقعیت حساس ما نمیتونیم عیالمونو بل کنیم بریم منچول باف. گفتم ای کاش به ددی میگفتید منچول بافو بیخیال شه پاشه بیاد اینجا پیش خودمون. گفتم همه اینا رو گفتم. ددی مگه منچول بافو ول میکنه؟ ولی اردل من خیلی به تو افتخار میکنم که در این شرایط همسرت رو تنها نمیذاری با من. خیلی ولی من اینجه من احساس میکنم یه جوری متحول شدم. متحول شد یعنی چی هده؟ چی متحول؟ آره. به حق چیزایی نشنیده. نه یعنی من یه جوری دوچار یه جور تعهد کاری در من بیدار شد الان. شوخی نکن بابا، حسل ندارم توی وجیه. من باید الان برم منچول باف. الان میخوای توی شهرت من رو کنار دیوار تنها بذاری بری؟ با هم شد خان، شما که نمیخواییم با اردی خان تشریف ببری ده یا نه که؟ من دیوونه هم، من جونم و دوست دارم اینجا زیر این سخت میمونه برم منچول باف. نه اگه با هم شدم بخواد بیاد من نمیذارم. من خودم میرم منچول باف، کارای تو رو انجام میدم. وای اردن تو در اینجا، یعنی شماها در این جای امن باشید. اردن
تو واقعا متعول شدی، حول شدی همسرم. نمیدونم واقعا. مردی خواهی میگم همتونه یه نموره مشکوک میزنی. مشکوک؟ من به خاطر شما جون خودم رو به خطر میندازم که شما در این جای امن بمونید. من واقعا تحت تاثیر احساسات و حرفای تو قرار گرفتم اردن، برای همین باهات میام. تو غلط میکنی، هرچی من میگم. اردی خان من معذرت میخوام، با شما بعد حرف زدم مثل اینکه واقعا متحول شدی. واقعا شماها در این جای امن باشید اردن و بامشاد. تو همینجا باش و مثل یک مرد از خانه و خانواده های ما مراقبت کن. اردن من با تو میام، دوتایی بمیریم اگه قراره بمیریم. نه من میمیرم. نه و تو سالهای سال زنده باشی. نه خدا، واقعا من این همه جوانمردی و رفاقت و دوستی و از خود گذشتگی که ببینم بغضم میگیره و لذت میبرم. تو پاشو برو، من میمونم و مثل یک شیرمرد از این عیالا و خودم محافظت میکنم. برو. مراقب خودتون باشید. اردن نرو. شما اینجا باشید و اگه دیگه منو ندیدید حلال کن. دیوار چی شد بالاخره از کنار اون ستون اومدین کنار؟ برو کنار، دیرم شده، باید برم منچول باف. اصلنم حالا حوصله شوخی ندارم دیگه. مطمئن شدم که خبردار شدی که چه اتفاقی داره میفته. چه اتفاقی داره میفته؟ نمیدونی؟ نه. جی جی زنگ زد خب. گفت خونه که ما توش داریم زندگی میکنیم جا یعنی؟ روی شکاف گزل باز میشه، اینجوری میریم پایین پلو هسته زمین. کوروش انقدر شایعه پردازی نکن، برو کنار، من کار دارم. پس من باید یه کاری کنم. چیه؟ تو که داری جون تو برمیداری فرار کنی، من به اون بدبخت بیچاره جون تو. وایسا اینجا خیلی خوب، خودم میگم بهشون، نمیخواد تو من باید برم اطلاع رسانی کنی. من خودم میگم. من باید دارم اطلاع رسانی نکنی. اردل داری مشکوک میزنی. برو به زندگیت برس، من کار دارم. اردل به قول مجد خانم تی یه نموره داری مشکوک میزنی. خدا یا کجا الان رسید؟ من میرم میگم. نکنی. من میرم میگم. برو به زندگیت. به چیو بگم؟ ماجرا چیه؟ با هیچ نگو. خوب خیلی خوب میگم، خیلی خوب. الانم بعد با هم میریم منچول باف. چرا منچول باف؟ ضد زلزله است اونجا. الان گرفتم چی میگی؟ الان خب منچول باف. چی شد؟ اردن من نمیتونم. چی نمیتونی؟ من نمیتونم بابامو تنها بذارم. لوس نکن خود، تو منو ببین. الان میریم مغازه، یه خداحافظی با باباه میکنی. گوش کن، گلون گلون پول، دوتایی ماهیگیری، هیچکی هم دیگه نیست. برو. من میتونم. من نه. تو میتونم. نه آقا جون من الان زلزله است عزیز من، شرایطمونم خیلی بحرانیه. بابا جون الان قیمت ها خیلی دوبله، اصلا بالاست قیمت ها. ببین حساب قبلیمونو برامون بفرست، میدارم حساب کتابامو پاس میکنم بابا جون. آره آره قربونش. الو چی آقا؟ دیویدی برای زلزل زده؟ نه عزیز من بقیه نمایندگی ها بگیر که من که ندارم قربونشیه. آره آره. سلام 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 علی. کوروش تو معلوم است اصلا کجایی؟ من اومدم یه چیزی رو به شما بگم. الان میگم بابا کلی کار داریم کوروش، ما تو سرت ول میکنی میری از بابا. من دیگه ممکنه شما رو نبینم. کوروش اومده آخرین خدافظی رو با شما بکنه. بریم خدافظی کن. بریم خدافظی برای چی بابا؟ آخه بابا من دچار تحول شدم. درست گفتم بابا؟ از من میگم بابا. آقا این دی ما این یه دفعه دچار تحول آنی شدیم، ما میخوام بریم شمال
به این زلزله زده ها امداد رسانی کنیم به هموطنانم. به خدا من اگه شرایط بحرانی خب ما هم اساس رو ببریم تو خیابون بابا. اگه خیلی ناجور من هر چند سال یه بار اینجوری میشم. الان ما نه ما نه با شما اینجا باش چیکار آقا ما... زلزله تو کانون اصلی یه جا دیگه میاد اینجا امنه آقای پیردوس. ما الان به قربونت بحث اگه میاد پایین سقف ما الان چیزه ما تحقیق کردیم این خونه شما و این مغازه امن‌ترین نقطه در زلزله. بله آقا جون من میگم اگه خیلی میبینی شرایط خیلی بحرانی ناجوره خب منم باهاتون میام ما جونمون رو گذاشتیم کف دستمون داریم میریم امداد رسانی کن. شما این پولا به دردت به مردم بیشتر جون ما پول شما جون ما منم میخوام پولم رو بردارم ببرم یه جای ام خیالم راحت باشه. حلال کن دیگه حواستون به هم باشه حرفی هم دیگه رو داشته باشه. برو یعنی چه؟ اینا یه کاسه زیر نیم کاسه شون بود. اینجوری نبود. اینا اهل این حرفا نیستن. صبر کنید. الو، اسی جان، بیا مغازه کارت دارم بجم. آره قربونش، اومدی ها. سلام. سلام علیکم آقای فداکار، حال شما؟ خوبید آقای فداکار؟ این طرف ها؟ معذرت میخوام، شما اینجا چی کار میکنی؟ من از همون اولشم که شما از خونه تشریف بردید بیرون به بامشاد گفتم که این اردیخان شکل و قیافش به فداکاری و این حرفا نمیخوره. اردل، الهی که اون گسلا دهم باز کنن، تو یکی چینی بفتی بمینش. من بابا سوء تفاهم شده بابا. چه سوء تفاهمی جالبی. بس دیگه شلوغ نکنید. حالا خوبه دیگه دور هم جمع شدیم اینجا. اینجوری خیلی بهتر است. بله مهم همین دور هم بودن است. من فقط یه خواهشی دارم. به پدر من نگین. اگه بدون ما اینجا دور هم هستیم خیلی عاطفیه. دلش میسوزه و بعد دیگه خیلی ناراحت میشه. حالا همینجا دور هم هستیم دیگه. اصلا من میگم به جنگ که بترسیم و این ور اون ور فرار کنیم یه فکر اساسی بکنه. بالاخره باید چیکار کرد؟ بابا تو هم هی حرف میزنی، هی این حرفا رو بعد زلزله میزنن. تو هی شلوغ نکن بیخود. تو میشی که تلویزیون زیاد دیگه میکنی ساید نه؟ ببینید چیه؟ به نظر من آقای ساید راست میگه و ما باید حتما یه فکری بکنیم واقعا. چرا ساید راست میگه؟ شلوغش نکنید علی که حالا فردا میاد میگه که مقاوم سازی کنید برجاتون ضد زلزله نیست گرفتار میشیم بابا ولش کن تا الان که به خیر گذشت بقیه شما خدا بزرگه دادی الهی که مجد پیش مرگتون بشه که اینجا رو ضد زلزله ساختید که جون همه ما در امن و امان باشه بقیه هم اگه میترسن خودشون برن یه کاری واسه خودشون بکنن اصلا به ما چه علی واقعا به ما چه دادی جان بله دور همین من میگم دادی جان بله دور همین من میگم دادی جان همین بود کامل گفتی بله دادی جان من میگم که چیز کنیم ما که اینجا که ضد زلزله است روزا که میایم منچول باف کار میکنیم بعد همه اینجا باشیم شبا هم همینجا زندگی کنیم همینجا زندگی اردل. کنیم اردل تو یکینه که به موقعش می مفرستم ده مرکز زلزله که چینیم با خاک کوچه یکسان بای جدی میگی جی جی جان آقا همین الان از یک منبع بسیار موثقی به من گفتن شهر رو مردم تخلیه کردن رفتن تو بیابونا چادر بزنن آه این خوبه اردل باهم شد سری زنگ بزنیم مزنه چادر رو ببینید که چی هسته قیمت چادر وارد کنیم اینجا قیمتش بره بالا خوب هسته اینجا شما چشم هم بزنید من قیمتش دارم میبینی من اینجا ما واقعا اینجا چقدر کارمون سخت و پیچیده است دادی اگر شما اجازه بفرمایید منم کمکشون میکنم بخواد که اصلا دوست ندارم بیکار بشینم پیشنهادی دارم واقعا به نظر من اردل بیم چادر رو صورتی و قرمز و نارنجی درست کنیم که مردم روحیشون شاد بشه چون ساختمونشون که همه زده زلزله نیست نه بله اینم میشه بله بله ایشون مثل این که
به کار افتادن و راضی به زحمت نبودیم آیه بیخان. چیکار کنیم دیگه؟ بالاخره این زلزله ما رو هم یه جورایی متحول کرد. بام شاد میگم یه دهن بخونین، چند وقت خیلی استرس داشتیم. ای بابا به جای این حرفا بیا یه فکر برای این زلزله بکنید. ببند حلقه تصاحب. بابا بذار یک ذره شاد باشیم، خوب نیست اینجوری هی غمگین. بخون یک دهنه. من واقعا لذت میرم دایی جان که این خانواده رو میبینم. بس بابا گفتم بخون دیگه، چم صحبت نکن بابا. بس گفتم بخون، سخنرانی نکن. در راه تو بودم که بی وفایی دل من از گوشتی دارون شدی چنان. الو آقای صادقی عزیزم، من یه مقدار شیر کاکائو و یه مقدار کیک و اینا فرستادم برای زلزله زده ها. آره عزیزم ببین، من که بابا تو همه کارا همیشه پیش قدم بودم. آره قربونش که من که حرفی ندارم. چی؟ نه عزیزم اصلا اینجوری نیست، شما فقط یه فکر یه کاری بکن. نه عزیزم من دیویدی ندارم که بفرستم اونجا، فقط شیر کاکائو این حرفا. آره ببین فقط یه چیزی با شیر کاکائو یه کاتالوگ میفرستم که اونجا هم شیر کاکائو کیک بخورن هم کاتالوگ نگاه کنن. آره قربونش. سلام. سلام اشی جان. چی شد؟ هیچی، رفتم تعقیبشون کردم. کجا رفتم؟ رفتم منچولباف اینا. منچولباف؟ آره. خب چه خبر بود؟ هیچی، از این ابی هستش داداشم. موقعش زدم زیر زبونشو کشیدن. گفت که منچولباف ضد زلزله است. اینا آقا پیردوس ما رو دور زدن، حواست باشه. بجم جلدی میری یه جا واسه من میگیری تا من این کیفوساکمو بردارم بیام اونجا. آره بابا من اگه برم که اونجا جا میرم باز خودم میگیرم. چرا واسه تو بگیرم؟ ببین اشی جان اینو ببر با زن و بچت حال کن. ببر حال کن. دیویدی هم نشون میده؟ چاره؟ آره عزیزم یک برو یه جا هم از من یه جای توپ میرم با سر ردیف کن. بجوم اومدم. آها ببین من دارم دازم چادر ما میخواستیم، چادر به مقدار زیاد. آره از این چادرهای صحرایی، این چادرهای صحرایی که الان چنده؟ مدل دوربین دی. نه آقا چه خبره؟ نه قربونت برم، ما عمده میخوایم، چادر باید ارزون تر از اون مگا پیکسل. حالا زنگ بزنم. خدا ۶۴۰ هم قیمتش اینجا. حالا زلزله بعدم نشده بابا، هر چه کاسبی داره میکنه. آره ولی شما کلن خیلی نامردی، برای که منو داشتی تنها میذاشتید خودتون بیاید اموال ددی و هاپولی کنید. من باهوشتر از اینم. آره تو بکن بابا. بابا اینا همه گرگن، مگه اینجا میشه سر کسی اون کلا بذار؟ گرگ جان زمونه نامردی شده. هر دل بمونه آی کیو انقدر عقلت نرسید که تنها باشی بیا اینجا؟ عیالامونو با خودت نیاری که حالا همه آدمایی که ارث و میراث میخوان جمعشن یه جا اینجا واسه ما پیازداغ سرخ کنن. نه اینو نفهمیدی. اینجا که حالا تکون نمیخوره که زلزله بیاد. آقا مگه فکری به سرم؟ آقا یواش داریم کار میکنیم. از اینام دارم میگم که یه فکر برکی به سرم زده. فکر چی؟ نه تو نگو، میخوام بگم میدونم اینا. فکر چی؟ برک. خب اینا رو من برای امتحان شما. خیلی خب بابا یواش بابا کار داریم. حرف بزن. بله اینو جدی میگم. ببین یه دقیقه حرفای منو گوش کنی میفهمید که نقشه تو فکر نمیخواد بکنی، هم فکر نکرده بدبختمون کرد. حالا بذار بگه اردل ببینیم چیه. حالا بفهم بگو، یه ذره بخندیم. بگو آقا من میگم بیایی نمیشنوم. بیایی این با هم خب یه نقشه ای بکشیم. خب یک شایعه را بندازیم. خب بگیم که آقا قراره یه زلزله خیلی خفن بیاد. خب تمام حتی اون خونه‌هایی هم که ضد زلزله است هم نابود میکنه. آها اون وقت اینو که بگیم همه میرن، بعد یعنی میرن زیر آوار میمیرن. بعد نه زبونم نه. آره نه بعد همه اموالشون مال ما میشه دیگه. منظور آقا نه برش کن یه زنگ بزن یه بار تو زندگیت مغز آکبندت به کار افتاد. کوروش برو.
آقا توجه، توجه. یک منبع موثقی الان به من خبر داد خفن زلزله ای میآید به مقدار ریشتر 25، ضد زلزله و همه چی میریزه پایین، خراب میشی میمونی زیرش. برو ببینم یه چیز کارت من گفته باشم نگینا، نگینا آتش میشونه. آقا گفتن دماغن فعال شده، ددی مذاب تو 5 دقیقه دیگه تحویل میگیریم اینجا، همه مذابن اینجا. ما گفته باشم به منم بشکن گرشت کنیم. طبق آخرین اخبار و به گفته مرکز زلزله شناسی، تا اطلاع ثانوی گسل‌های تهران دیگر فعال نمی‌شوند، ولی حتی المقدور نکات ایمنی را رعایت فرمایید. به خبری که هم اکنون به دست من رسید توجه فرمایید. زلزله عصر امروز هیچ خسارت جانی و مالی نداشته و فقط نقطه‌ای در تهران به علت قرار گرفتن در مسیر اصلی ترین گسل تخریب شده و 3 تن از هموطنانمان به شدت مجروح شدند. من نمیدونم میون این 16-17 میلیون آدم فقط ما 3 تن باید به شدت مجروح بشیم؟ تقصیر من دیگه، افکارمو دادم دست شما. تو افکار داری مگه؟ آیکیو؟ خب این پیشنهاد خودت بود، پیشنهاد آخر. افکار داری تو؟ بس کنید دیگه، ما باید از این اتفاقی که افتاد درس بگیریم که بیشتر به احترام بذاریم. به کافیه الان، تو الان حلقتو ببند، تو یکی دیگه حرف نزن عزیزم، داریم استراحت میکنیم، زنگ میزنه موبایل. الو جی جی جان سلام، خداحافظ. آقا یه زلزله داره میاد، دیواره سد داره شکاف بر میداره و سیل میاد هممونو میبره. آره خیلی موثق بود این خبری که آره میگم بام شد. موافق یه زلزله 8-9 ریشتری ما به این بدیم؟ آره موافقه. آره آره بریم. گفت چی؟ گفت سد کرج ترک زلزله میاد، سیل میاد و اینا میاد. میرین زیر گل شما دو تا. آره. من از دستتون منو چی؟ گندو آه! کبیه بشید دیگه. ابی برنش شما رو چند تا چای بریز. چایی میخوای برنش خودت بریز؟ بله؟ یعنی چی؟ بهت میگم برو چند تا چای بریز. دفعه آخرت باشه برم میگی چای بریز دار، فهمیدی؟ چایی میخوای بریم میریز یه دنم اسمم میاری. پس تو اینجا چی کاره ای الان؟ به تو چه مربوطه که من چی کارم؟ درست صحبت کن. خجالت نمی‌کشی؟ تو خجالت نمی‌کشی؟ من همچی برم چی؟ بابا خیلی خوب میدونی میخورت به چه دفعه. به من میگه چایی بیا. خیلی خوب بابا. سلام علیکم. سلام آقای بریم. سلام آقای بریم. بله منشور باف بفرمایید. سلام منیج خانم. گوشی حضورتون منیج خانم با شما. ده آخه من چه کار کنم از دست شما دوتا ابله؟ ها خون به سر کردن منه، خون جگر کردن منه، سکته میکنم لنگای من سیخ میشه، اینجا میافتم میمیرم. کی میخواین شما آدم بشه؟ هر روز من باید بیام اینجا شما دوتا گوگل نکن اینجا من نصیحت بکنم. کی میخواین شما آدم بشه آخه؟ دادی جان من که حرفی نزدم، اینا دعواشون شد. دادی و زهرمار! من. سلام علیکم دادی جان. سلام. تو چه میگی دیگه؟ کیا؟ من اومدم ببینم میتونم یک مسئله رو خدمت شما بگم و رفع زحمت کنم. نه خیر نمیتونی، بفرما برو. آه نمیتونم، ببخشید. بچه ها، یک کاری به من پیشنهاد شده، با هم شد گوش میدی؟ آره. اون ور آبه، پول بسیار خوبی داره، خیلی شغل خوبیه و خیلی شرایط عالی هم داره. میخواستم ببینم شما حاضرین با من همکاری کنی یا نه؟ آخه بی تربیت، مگه من بهت نمیگم نمیتونی صحبت کنی؟ برو بیرون تا روی سگ من بالا نیومده. بله من حالا خدمتتون عرض میکنم. الان شما نظرتون چیه؟ پول توش هست گفت. خیلی پول خوب داره.
آقای کوروش خان فردوس، خیلی محترمانه بفرما برو گم شو بیرون. شما به هیچ وجه حق ندارین جلوی پیشرفت این جوونا رو بگیریم و اینجا بشونینشون. میگم برو بیرون. من از شما خواهش میکنم بذارین اینا با من بیان. برو بیرون میگم. همین امثال شما که برو بیرون. برو بیرون تا اگر موافق هستین من دم در منتظرتونم بیان بیرون. برو بیرون. آقای جدید کوروش، کوروش دوستونه، هر وقت دوست داشته باشه میاد. ببخشید شما چیزی گفتید، من گوش من یک ذره سنگینه، متوجه نشدم. چی گفتی؟ من اجازه بدی من توضیح بدم. من لازم نکرده توضیح بدی. عرض میکنم که ما جوان هستیم و پرتحرک و پر انرژی. شما نمیتونی اینجا به هر کاری دلت بخواد بکنی و جلوی پیشرفت ما رو بگیری. بله. جلو پیشرفت؟ شما پیشرفت اصلا میفهمی چیه؟ کرمچک اصلا واژه پیشرفت بلدی بر من معنی کنی؟ بله ما خودمون پیشرفت بلدیم. بله حیف اینجا بمونیم. شما هم نمیتونی اینجا ما رو نگردیم، ما اینجا هدر میریم. استعدادمون بادیم. استعداد؟ او تپه بر من از استعداد حرف میزنه. بری با کارتون برسیم. یک دفعه دیگه این پسرها اینجا پیدا بشه عوض اون من شما رو اینجا تنبیه میکنم. آقای دردی حالا میذاشتی بینیم کارش چی هست؟ تو ببند حلقتا. اصلا حالا که اینجوری شد ما پا میشیم میریم و یه جایی میریم که استعدادهای ما رو بفهمن، درک کنن. دقیقا. یه جایی هم نمیارم. استعدادهای ما رو اونجا میفهمن. استعداد. استعداد. پیشرفت. ما با اجازتون میریم بیرون. برو بیرون. برو بیرون. آقای دردی جدی جدی رفتن اینا. به درک بذابرن. فکر کردی همه مثل من ابله هن. میگن نادان کودن استخدام کنن. من خر شدم اینا رو استخدام کردم. دور از شون آقای ددی. میگن استعدادهای ما داره هدر میره. دم نکشیده فرچه سبیل. یک دفعه دیگه این عمل ننگین و بی‌نزاکت ازت سر بزنه، دونه دونه اون سبیلای تو رو میکنم میکارم رو کله ای ساید. پاشو برو گم شو تو آتر خونه. یواش در میره. خوب خاویاری خوبی بوده. کورش واقعا حالا راستی راستی میخوایم بریم خارج؟ بله. خب اونجا خارج چی کار باید بکنیم کورش؟ چه کاری هست؟ خارج خارج کاره؟ باز تو حرف زدی یه چیزی که نمیدونی. خارج کاره؟ میریم خارج گفت. خارج اصلا میدونی چی؟ کوروش یه دقیقه تو جان من حرف بزن. نه میخوام اینم میدونه خارج. خارج کجاست؟ خارج چیه؟ بگو اینو. میدونم اینا رو. هم بگو خارج چی کجاست؟ خارج در ناحیه که خارجه. خب یعنی چی خارج کجاست؟ خارج یه کشوره. خارج کشوره؟ بله آره. آها. کار خارج کشوریه که کاره. کارم هست. دیگه چیز دیگه ای میدونی راجع به اطلاعات دیگه ای؟ بله ببین ما یه فامیل داریم. آها. توی خارجه. خارج. زنش هم خارجیه. آها. بعد دعوتنامه فرستادی که بیا خارج. چیز دیگه هم میدونی بگو. میخوای پایتخت چم بگم حالتو بگی. پایتخت خارج رو بگی. با هم شاد داریم حرف میزه. یه چیزی که نمیدونی راجبش حرف نزن. یه دقیقه الان ببر بگو از اونجا چه کاری هست. کار هنری قراره بکنیم. کار هنری مگه ما بلدیم انجام بدیم؟ عدل تو اگه جمع نبند. اگه تو هنرمندیسی من یک هنرمندم. من صدام همه جا میکنم. حرف نزن داریم صحبت میکنم. چی کار بکنیم اونجا؟ اگر صداتون رو ببریم من میگم. من میگم به شما. بگو عزیزم. ما قراره بریم اون ور برنامه بسازیم. آها. نه کورشو من علی هیچ برنامه نیست. اون برنامه رو نمیگه. برنامه سازی یعنی بکنیم. بذار حرف بزنیم دو کلا. خودم دارم میفهمم. برنامه چی کار کنیم؟ آقا یکی از دوستای من اونجا خوب. یکی از این شبکه‌های ماهواره‌ای داره. خوب. گفته بیان برای ما برنامه بسازیم. منم گفتم من تیممو ور میدارم میام اونجا. تیمت یعنی کی؟ ما سه تا دیگه. خب وقت پول و اینا داره توش خوبه. زیاد ما اصلا اونجا میریم دلار میخوایم پارو کنیم. خونه میدن، ماشین میدن. چی میخوان؟ خیلی خوب. بعد تازه میریم خارج بالون. چرا نه حرف صحبت میکنی؟ یه دقیقه تصور کنی همه این چیزایی که بهتون گفتم فکر کنی بهش. فکر کن. تو فکر داری فکر میکنی؟ تو الان نه بلی. تو فسفر داره مغزت که اصلا مغز داری که فسفر داشته. تو الان به چی خیره شدی فکر کردی؟
من اینو میخوام بدونم الان. من الان یک چیزی دیدم کافیه. که ما اون بر بالونو خارج آره. ماهی تو بگیر یواش خب اون در میره دشمن. شد ما یه حرفی بزنیم تو نشین اینجا عشق بریزی؟ خیانتکار با من هیچ گونه حرفی نزن. خیانتکار؟ بله، ولی کسی که زن زندگیشو ول میکنه و بره خارج یک خیانتکار محسوب میشه. منیژه من دارم برای کار میرم خارج. نه، این چه کاریه که تو به خاطرش باید بری خارج؟ بابا جان خارجه، ما باید بریم تو تلویزیون و اونجا کار کنیم. همینجا کار کن تو تلویزیون. نه مگه الکیه؟ از اونجا دوست کوروش آشنا بوده، زنگ زده اونجا کارا رو انجام میدن، از ما دعوت کرده، ما میریم اونجا کار میکنیم. اردن بله، منم میتونم اونجا بیام تو تلویزیون. آره خیلی خوب میشه. نه خیر. چرا؟ یعنی چی تو تلویزیون؟ تو بیای دیگه نشنوم. ما اردن یا منم میام اونجا دمین تلویزیون چینی فیلم بازی میکنم یا اصلا هیچ نمیرم برای خارج. همین که گفتم. نه خیر نمیشه. چرا آخه اردن؟ بابا جان کار بازیگری و کار اجرا مجریگری همه اینا یه سری شرایط میخواد که تو فاقد اون شرایطی. صدا میخواد، بیان درست میخواد، باید آدم سمپاتیک باشه. باید سوسکپنزه که من نیستم هیچ کدوم اینا، نه اینو داشته باشه. تو نه حالا خودمونیم، غریبه که اینجا نی. تو نه بیان خوبی داری، نه صدای خوبی داری، نه خارج. بله. خب کی قراره ما بریم خارج؟ نه ما قراره بریم خارج. خب ببین بام شد، منم که همینو میگم ما کی قراره بریم خارج؟ چرا خنگی؟ اصلا نمیفهمه این. بله چی؟ ببین ایار، منظور از ما یعنی من و اردن کوروش قراره بریم خارج. منظورت شما و اردل و کوروشه؟ بله قراره بریم خارج، اونجا تو تلویزیون کار کنیم. چه جالب، تو تلویزیون کار کنیم. بله یعنی در اصل قراره یه برنامه بسازیم. آهان قراره چطور برنامه ای بسازیم؟ اونش معلوم نیست، اول باید بریم خارج بعد اونجا تصمیم میگیریم چی بسازیم. آخه چه بامزه. ببین بامشاد تو هیدزا نمیری. آخه چرا؟ به خاطر اینکه من میگم، یا اینکه منم با خودت میبری، یا اینکه دوتایی با هم توی خونه میمونیم به خوبی و خوشی زندگی میکنیم. ایاز من به اردل کوروش قول دادم، بعد اگر نذاری من برم بالاخره یه روزی یواشکی من میرم خارج، اون وقت تو تک و تنها تو خونه هی گریه کن. خب دیگه تعریف کن بام شد. چی بگم؟ از بقیه برنامه هایی که داری تعریف کن. ببین ایال من یه چیزی باید خدمتتون بگم. ببین من جوون این نسل و پر تحرک و پر انرژی و پر استعدادم. دوست ندارم انرژیام هدر بشه و استعدادام میخوام شکوفا بشه، و اگر شما بخوای جلوی استعدادهای منو بگیری و مانع پیشرفت من بشی، من جلوی شما خواهم وایستاد. باش بابا. خب چی اینا دسترات پرتاب شده بود دیگه، چی کار کنیم؟ چه وضعی آخه؟ میگم بامشا فکر کنم این شب آخری باید تو راه رو بخوابی. آره آخه یکی نیست به عیال من بگه خارج جای خانوم هاست. نه واقعا ندار، خارج جای عیال ماست. میگم بامشا بله، من از الان دارم کم کم غم غربت رو حس میکنم. آره منم هم همینطور. آره ببخشید.
بابا یه خورده عصبانی بود، من از خونه انداخته رو. فکر میکنم این شب آخری و باید تو راه رو بخوابیم. عوضش ناراحت نباشید، دیگه فردا میریم ستای خارج، همه چی حل میشه. برو من، برو بزن، برو. بابا جان چرا اینجوری نشستی؟ هی جلوی چش من نشستی گریه میکنی؟ خب بگو به من چی شده، چه خبر شده؟ آخه دادی جونم، شما که نمیدونید ما چی میکشیم واقعا. شما خودتون اصلا ناراحت نکنید منیژه خانم. ببینید آقای نصف سیبیل، به شما هیچ ربطی نداره که تو مسائل خصوصی ما دخالت میکنی. من منظوری نداشتم مژده خانم، فقط میخواستم مرهمی باشم برای دردهای شما. آهان خب بگو هم طرفدار اونا هستی، بگو. نه من طرفدار اونا نه نیستم اصلا. ببین کوروش درسته که یه کمی بچه زیر آبکا و موزیه، اما این دلیل نمیشه که شما چپ و راسته بهش توهین بکنی خانم. که بالاخره یکی من میگه اینجا چی شده یا نه. من میگم واقعا این مردایی که خونه زندگیشون رو رها میکنن میرن ها، باید اینا رو کشت اگه دستم بهشون برسه. دیگه آقای ساید ببینید، مثلا اگه دستتون بهشون برسه چی کار میکنی؟ آقای نصف سیبیل، من فقط دلم میخواد یک تار مو از سر شوهر من کم بشه، اون وقت آنچنان بلایی سرت بیارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. اصلا میدونین اگر شوهر ما ابله هم هستن به خودمون مربوطه آقای ساید. من منظوری نداشتم منیژه خانم، فقط میخواستم بگم اگه نمیرفتن خیلی بهتر بود. کجا نمیرفتن؟ چی شده؟ جریان چیه؟ یکی برای خبر من میگم من پاشم برم. دادی الهی مجزه قربونت بره، شوهرای دوتا دختر گلت دختراتو ول کردن، پا شدن رفتن خارج. انسانهای چرمت زاهد خلب تروش. سانجلس. نگاه ده باید پاشو منم ببینم دیگه. بکن حرف نزن. ده پنج دیگه ساعت گرفته. ببینم ساعت چو ببینم. ساعت رو ببینم. پس مزخرف نگو دوباره. نه مزخرف نمیگم. نکن بعد جسر دوباره. حرف نزن بابا. سکت. سشته. ببخشید. ببین قرار بود که من بعد کنار پنجره بشینم. نیم بلن نمیشه من طبیعت ببینم بیرون ببینم. بابا ساکت باشیم. منیچ بسه، سرم رفت. چرا اینقدر گریه میکنی؟ نه بسه نگم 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 این گریه میدونه. ببین من میگم که اصلا من دلم میخواد گریه کنم، خب اصلا نمیخواد اگه گریه کنم تا بیفتم بمیرم اینجا. ببین منیج دو تا آدمه، ارزش اینو ندارن که آدم بخواد به خاطرشون ناراحت بشه. ببین من که به خاطر اونا گریه میکنم که، من به خاطر ما دو تا گریه میکنم که الان بدبخت شدی. نه خیر اصلا ما آدمای بدبختی نیستیم، خیلی هم خوشبختیم. انقدر هم خوشحالم که دیگه ریخته بام شد و نمیتونم ببینم. امیدوارم تا آخرین لحظه زندگیم دیگه ریخته اون تپه گنده یه زشت بدصدا رو نبینم. مجده خوبی؟ امیدوارم موقعی که از هواپیما پیاده میشه با مخ بخوره زمین ترکه کلش. امیدوارم آبله مرغون بگیره. امیدوارم صداش خروسک زید دیگه هیچ موقع نتونه بخونه. امیدوارم کیدنپش کنن. امیدوارم که مریضی لاعلاج بگیره منیج. الو اردل سلام. بده گوشیو من. راست میگی که بده من بینم. الو اردی خان به اون بام شاید بگو مگه دستم بهش نرسه جفت چشاش کاسه در میارم. امشب برنامه داریم؟ آماده این؟ 10 دقیقه دیگه رو آنتن. سره اینجا بامشاد، اینجا خرابکاری نکنه، اینجا گن نزنی دوباره. تو نفتی نگه اینجا من خودم مستقیده من بگی که اینجا خارجی رو اینجا خجالت بکشی زاره. خود تو حفظ کن، میتونی یه 10 دقیقه خرابکاری نکنی؟ میتونی نفس خواب everything goes okay are you ready؟ بله. ما تا چند دقیقه دیگه رو آنتن هستیم دیگه، خودتون میدینین دیگه، باید خودتون رو نشون بدیم و بدرخشیم. بله. خب سوالی نیست؟ نه. خب فقط شوخی نمیگیرین، ما الان میریم رو آنتن برای تمام نقاط دنیا، برای کل ایرانیایی که در دنیا هستن. خب ببینم چیکار میکنین دیگه. بله. دوست دارم
همچین قوی به بیننده شاک وارد بکنین اولش و به هر حال ببینم دیگه، ببینم یه چیزی ببینم ازتون دیگه. باشی چشم بامسا جان، تو حتما میدرخشی عزیزم. خب شما بفرمایید. ما حاضر. الان برنامه شروع میشه دریم. این آقای پیروز یک ساعت واقعا رفته روی پشت بوم، معلوم نیست دارن چی کار میکنن. آخه درست نشد. نه آقای پیروز، هنوز برفکی هستم. حالا چی؟ بازم برفکیه. دادی این آقای پیروز از آنتن اینجور چیزا که سر در نمیاره، پاشو برو پشت بوم کمکش کن. دادی من نمیرم بابا. دادیم دادیم الان میخواد اردل و آقای بام شد و نشون بده، شما میری رو پشت بوم. خیلی از ریخته ای دوتا من خوشم میاد که به خاطرشون پاشم برم پشت بوم جلومه به خطر بندازم. تازه یک سعادت نصیبی من شده که ریخته ای دوتا نمیبینم. حالا چی درست شد؟ نه زهرمار شده جیغ میزنی بابا. یک دفعه من به یاسی آدم رفت زنگ میزنم، من از اون تلفن رو بده. دردی اون تلفن رو بده. بیا خود یواش بابا جان، زهره من آب شد یک لحظه. آخه الو سلام یاسی، خوبی؟ ببین یاسی، تا 5 دقیقه دیگه توی ماهواره برنامه اردیخان و بامشاد شروع میشه. نگاه کن ببین، من وقت ندارم به بچه ها زنگ بزنم، یه زنگ به سپیده و نیلوفر و نگار و بچه ها بزن بگو. باشه البته من به زنگ بزنم. قربونت برم، خدافظ. بابا جانی کارا را نکن، من آبرو دارم، من آبرو دارم. خیلی این دوتا ابله کار خوبی کردن، پا شدن رفتن اونجا، معلوم نیست که چه غلطی میکنن. بعد تو هم هوار جار میزنی که نگاه کنن این دوتا را. دادیم یعنی چی؟ خب اونا رفتن برنامه بسازن، یعنی چی هوار؟ خب اینا که بابا جان، منیجا جان، این دوتا که شعور درست حسابی که ندارن، معلوم نیست چه گندی از آب در میایه برنامه شون. من آبرو دارم. ببینید دادی، من به اردیخان کار ندارم، ولی بامشاد من سرشار از استعدادهای نهفته هنریه. موشی جون، آقای بامشاد سرشار از استعدادهای نهفته هنریه؟ بله. آها خیلی بامزه است، چون میدونی اگه اردل نبود اصلا این آقای بامشاد رو راه نمیدادم بره اونجا. همش به خاطر اعتبار و شخصیت و استعدادهای نهفته هنری اردله که آقای بامشاد رو. شخصیت هنری، ببخشید منیش. اون وقت الان اردیخان کجای عالم هنر وایسادن؟ اصلا به تو ربطی نداره موشی جان، راجع به اردل هم اینجوری حرف نزن. ببین منیش، با خواهر بزرگترت درست صحبت کن، وگرنه همینجا حال تو میگیرم. بس ببار رسالاتونه بابا، ببینم چی میگه این پیردوز. چیا؟ نشده هنو. بیا درست شد. بیا خوبه، دیگه دست نزن. بیا پیردوز. باشه بیاده. منیز به من میگی بیاده، من حال تو رو بعد بس کنید بابا، بس کنید، من اعصاب ندارم. اگه نمیخواستی برنامه این دو نگاه کنی، خب بیا شروع شد دیگه. شروع شد. من نمیدونم این دو تا ابله کجای برنامه شون قشنگه که شما این همه خود. سلام در این بلندای شعر شروع، در این لحظه عشق و شعف و از ورای شور و آتش بدرود به شما که با دلی از جنس غروب و سکوت صدا و فریاد بی صدا امیدی هستید برای بقای ما، بقایی که بسته است به لطف شما، وفای شما و صفای شما. خب قربون همتون برم، با اینکه همین دیروز خونتون بودم، خیلی دلم براتون تنگ شده بود، اسپیشیالی تو کامی جون که میدونم الان هر جایی که هست داره منو نگاه میکنه. این کتا تازه از منگو خریدم، بهم میاد نه؟ اگه خوشت اومد دارم یه میل بزن. ما امشب یه برنامه برند نیو براتون داریم که میدونم همتون رو سورپرایز میکنه. از اون سورپرایز ها چه سورپرایزی نمیگم، باشه الان، ولی حالا شاید هم گفتم. ما توی برنامه امشبمون یه شو جدید داریم، دوتا از بچه های گل ایرونی که ما هم تازه به ما اضافه شدن. دیگه چیزی ازشون زیاد نمیگم تا خودشون رو ببینید. پس این شما و اینم اردی بامشو شو.